سر ما میره قول ما نمیره. واقع گرایانه که عشق اصلا نمود اول ولی افتاد مشکل ها. نمیدونم چون آهنگینه و واقعا شیرینه. هم ایرانی ها خیلی قسم میخورن. باید به اسفند دود کردن اشاره کنم. اژدها توی زبان سربی اژدایا به تاریخ خودشون خیلی افتخار میکنن. به جون مادرم و به جون بچم کوروش بزرگ. سلام دژان، چطوری؟ خوبی؟ دژان یا دیان؟ درسته. سلام ماجی، خوبم. تو هم خوبی؟ منم خوبم، مرسی. خودتو برامون معرفی کن. من دیان هستم، 34 سالمه و مهندس کامپیوتری هستم. اهل صربستانم و دارم من زندگی میکنم. فارسی هم که به این قشنگی صحبت میکنی. بگو، تو واسمون بگو که چطوری شده که زبان فارسی یاد گرفتی و چجوری یاد گرفتی؟ از زمان مدرسه‌ام با تاریخ و فرهنگ ایران علاقه دارم و به خاطر همین حدود 8 سال پیش تصمیم گرفتم سفر کنم ایران. چجوری از دوران مدرسه یا بچگی به تاریخ و فرهنگ ایران علاقمند شدی؟ چون در مدرسه درباره جنگ‌های بین ایران و یونان باستانی یاد گرفتیم و من میخواستم بیشتر درباره این چیزو یاد بگیرم. چه جالب. وقتی دنبال اطلاعات سفری میگشتم فهمیدم که توی دانشگاه هم کلاس زبان فارسی شروع شد و بلافاصله ثبت نام کردم. تو دانشگاه ایران یا تو شهر خودتون؟ نه، توی دانشگاه نوی ساد. این شهر من توی صربستان و مرکز فرهنگ ایرانیه توی صربستان. یعنی این کلاس ها از طرف ایران برگزار می شد؟ درسته. هدفت چی بود حالا؟ فقط برای اینکه تاریخ رو یاد بگیری یا بیشتر بخونی یا به ایران سفر کنی یا کلاً؟ فکر کنم کلاً چون اولین من میخوام بیشتر درباره فرهنگ و تاریخ ایران یاد بگیرم، ولی روز به روز و سال به سال میخوام شعر بخونم و فیلم‌های ببینم. و خب گفتی که به تاریخ ایران علاقه‌مندی. تا اونجایی که من میدونم به هم گفتی که به ادبیات فارسی هم علاقه‌مندی. میشه یکم برامون توضیح بدی؟ قبل از اینکه برم ایران من خیلی کم درباره ادبیات فارسی میدونستم و وقتی اونجا بودم فهمیدم چقدر مهم برای ایرانی هست. به همین دلیل میخواستم بیشتر درباره این موضوع یاد بگیرم و امروزه از ادبیات فارسی میتونم لذت ببرم و میفهمم چقدر عاشقانه، چقدر عارفانه و معنوی و شیرینه. خب به کدوم شاعر ایرانی علاقمندی؟ شاعر مورد علاقم حافظ شیرازیه. بیشتر وقتا از شعر حافظ میخونم و اولین غزل که حفظ کردم غزل حافظ بود و این یکم دلیل خصوصیه. میتونی یک بیت یا 2 بیت از حافظ برامون بخونی؟ خب الا یا ایها الساقی ادرکاسن و ناولها که عشق اصلا نمود اول ولی افتاد مشکل ها. الا یا ایها الساقی ادر کأسا و ناولها که عشق آسان نمود اول ولی افتاد مشکل ها. به بوی نافه‌ای کاخر صبا زان طره بگشاید ز تاب جد مشکینش چه خون افتاد در دلها. به بوی نافه‌ای کاخر صبا زان طره بگشاید ز تاب جعد مشکینش چه خون افتاد در دلها. کلن شعر حافظ سخت هم هست، برای فهمیدن خیلی سخته. آفرین. شاعر دیگه ای هم علاقه داری؟ بله، من شعر عمر خیام خیلی خوشم میاد. یکم میخوام در مورد زبان بپرسم، بعد میریم سراغ تاریخ که خیلی دوست داشتی. قشنگترین کلمه تو فارسی برای تو چیه؟ این واقعا سخته، اما من از واژه پروانه خیلی خوشم میاد. پروانه؟ چرا؟ نمیدونم، چون آهنگینه و واقعا شیرینه و پروانه یک حشره جالبه و خوشگله. کدوم واژه برات تلفظش سخته؟
خب تلفظ کلمات عربی برام یه ذره سخته و اولین کلمه که به یادم میاد فارغ التحصیل است. فارغ التحصیل واقعا سخته. فارغ التحصیل کلمه هم هست که ازش خوشت نیاد؟ خب نمیدونم، شاید یکی از کلمه ها که عربی نیست واقع گرایانه سخته. اصطلاح فارسی کدوم اصطلاح رو دوست داری؟ من اصطلاح زیادی دوست دارم، اما اصطلاحات مورد علاقم دست شما در نکنه، سر شما در نکنه، دلم برات تنگ شده و سر من میره قول من نمیره هستن. سر من میره قول من نمیره. قشنگه. اولین اصطلاح عجیبی که یاد گرفتی معنیش واسط عجیب بود چی بود؟ اصطلاح نیست ولی فعل هست، زمین خوردن برام. گفتی پروانه، کلمه پروانه خیلی آهنگینه. کلمات دیگه هم به گوشت آهنگین میاد؟ کلمه های مثل افسانه، شراب، نفس، نسیم واقعا بسیار آهنگینه. کلمه دومت چی بود؟ شراب؟ شراب. بین زبان خودت، زبان سربستانی و فارسی کلمه مشترکی هم هست؟ این سوال واقعا جالبه، چون توی زبان سربی حدود 3000 کلمه هستند که از زبان ترکی گرفتیم، ولی بعضی از اونا ریشه ایرانی دارند. مثلا دکان، ترشی، دکمه، انباری، رنده، اژدها و فنجون. چقدر کلمه های مشترک، اصلا فکرشو نمی کردم. کلمه ای هم هست که مثلا شما هم همون کلمه رو داشته باشید ولی معنی دیگه ای بده. فکر کنم که چند تا واژه مثل این وجود داره، ولی یکی از اونا کلمه شاه هست، چون توی زبان سربی به معنی شطرنجه. خب البته توی شطرنج ما شاه هم داریم، شاید به خاطر همونه. کدوم فرهنگ ایرانی واسط از همه عجیبتر بود وقتی که باهاش آشنا شدی؟ تا حالا رسم و رسوم عجیب زیادی یاد نگرفتم، ولی با این حال باید به اسفند دود کردن اشاره کنم، چون واسم یکم عجیبه. اسفند دود کردن کجا دیدیش؟ تو ایران؟ نه، فقط توی فیلم های ایرانی. و میدونی برای چی اسفند دود میکنن؟ چشم ذکر رو چیز کرد. برای اینکه مثلا میخوایم چشم بد رو دور بکنیم اسفند دود میکنیم. فرهنگ جالب و شیرین و بامزه ایرانی واسه چیه؟ خب به نظر من جالب ترین فرهنگ ایرانی رسم و رسوم عید نوروز. نوروز چی دیگه؟ سال نو ما ایرانی هست دیگه بابا. آخ جون. سیر، تماق، سمنو، سنجد. باز هم در مورد فرهنگ، بین فرهنگ کشور شما و فرهنگ ایرانی چیز مشابه یا نزدیکی پیدا کردی؟ میبینی؟ خب مثلا فکر کنم هر دو ایرانی ها و سربستانی ها از سنت خودشون خیلی احترام میذارند و به تاریخ خودشون خیلی افتخار میکنند و هم ایرانی ها خیلی قسم میخورن و هم سربستانی ها. مثلا ما از اصطلاحات مثل به خدا یا به جون مادرم و به جون بچه‌ام خیلی استفاده جدا؟ چقدر جالب. یک کم در مورد سفرت به ایران هم برای ما بگو. چیش جالب بود؟ چیش قشنگ بود؟ خیلی کوتاه. خب در حال سفر کردن تهران، اصفهان، شیراز و یزد رو دیدم. از طبیعت زیبا لذت می بردم و غذاهای خوشمزه می خوردم و هم جاهای تاریخی مثل نقش جهان یا تخت جمشید یا میدون آزادی و غیره بازدید کردم، ولی بزرگترین تأثیری که ایران روی من گذاشت مهمون نوازی ایرانی ها بود. تو ایران غذای ایرانی هم خوردی؟ بله. کدوم غذا رو بیشتر دوست داشتی؟
او خب این سوال واقعا سخته، تا حالا سخت‌ترینه، چون به نظر من غذای ایرانی خیلی خوشمزه است و خب مطمئن نیستم، اما اگه مجبور باشم غذای مورد علاقه‌ام کباب کوبیده و خورشت فسنجونه. با برنج؟ بله. برگردیم سراغ تاریخ که با تاریخ علاقمند شدی به فرهنگ و زبان فارسی. کجای تاریخ ایران خوشت میاد؟ یکم توضیح بده. توی مدارس صربستان فقط درباره جنگ‌ها بین ایران و یونان باستانی یاد میگیرم، ولی من میخوام بیشتر درباره این موضوع یاد بگیرم. مثلا در مورد ایران باستان کدوم قسمتش چیش واسه جالب بود؟ خب کوروش بزرگ اولین امپراتوری را به وجود آورد. میتونم بپرسم توی تاریخ ایران کدوم شخصیت تاریخی، شاه یا هر شخصیت سیاسی تاریخی مورد علاقه توه؟ خب بدون شک ابوعلی سینا. به نظر من ابوعلی سینا تاثیر بزرگی که روی دانش مخصوصا روی پزشکی و فلسفه گذاشتن این خیلی بزرگه. به نظر من مهمترین شخصیت تاریخ ایران. شخصیت سیاسی هم هست که علاقه داشته باشی یا نه؟ واقعا نه. همونجور که به من گفتی فارسی که یاد گرفتی، بعد علاقمند به فیلم و سریال ایرانی هم شدی، تا اونجایی که با دخترت میشینی سریال فارسی تقریبا فکر کنم هر روز نگاه میکنی. چطور شد؟ خب راستش تا حالا سریال ایرانی واقعا ایرانی ندیدم، ولی سریال با زیرنویس ایرانی و آدیو ایرانی دیدم، ولی منتها از فیلم های ایرانی خیلی خوشم میاد. مثل؟ خب فیلم های مورد علاقم بچه های آسمان، مرمولاک، درباره الی، جدایی نادر از سیمین، میم مثل مادر هستن. گفتی که فکر میکنم فیلمو هم نگاه میکنی، درسته؟ این درسته، ولی راستش در فیلمو معمولا از شام ایرانی میبینم. شام ایرانی نگاه میکنی؟ چجوری از صربستان فیلمو نگاه میکنی؟ به کمک معلم ایرانیم. حساب فیلمو خریدی و مشترک هستی؟ بله، این حساب معلم من و من ازش استفاده میکنم. غذای ایرانی هم درست میکنید یا فقط توی رستوران خوردید یا میخورید؟ متاسفانه میتونم فقط کپو سبزی رو درست میکنم. ولی خوشمزه است نیست؟ خیلی خوشمزه است. خب من سوالم تموم شد. اگه خودت هنوز چیز جالبی مونده که میخوای بهمون بگی گوش میکنیم. خب من میخوام فقط ازت تشکر کنم، منو دعوت کردی و خیلی لذت بخش بود. خواهش میکنم. منم خیلی خوشحال شدم که باهات صحبت کردم. به این قشنگی هم فارسی صحبت میکنی. امیدوارم که فارسیت بهتر بشه، بیشتر شعر بخونی، تاریخ بخونی و به ایران هم سفر کنی دوباره. مرسی، خیلی ممنون. پس باهات خداحافظی میکنم. خدا نگهدار. خدا نگهدار.